امروز بدجوری هوس کیک کردم، به خاطر همین فکر کردم که چه خوبه که این رسیپی خوشمزه رو با شما عزیزان شریک بشم. خیلی راحت تهیه میشه و بسیار لذیذ و خوشمزه است، باورم کنید. کیک مدلین. 2 تا تخم مرغ نیاز داریم که تخم مرغ ها بایستی حدود 60 گرم باشن، با پوست منظورمه. به 120 گرم شکر معمولی نیاز داریم. و حدود 1/4 قاشق چایخوری وانیل اسانس رو من استفاده میکنم. شما اگر از وانیل اکسترکت یا پیست استفاده میکنید 1 قاشق چایخوری کافیه. و حالا شروع میکنم شکر و تخم مرغ و وانیل رو بزنم. تا همین میزان که تخم مرغ ها باز شد و با شکر مخلوط شد، عسل رو بهش اضافه میکنم. 15 گرم عسل هستش که بایستی بهش اضافه بشه. تا همین حد که عسل با تخم مرغ مخلوط شد کافی هستش. اینجا 150 گرم آرد دارم که با 5 گرم بیکینگ پودر مخلوطش کردم. و حالا آرد رو به همراه بیکینگ پودر روی تخم مرغ و شکر زده شده الک میکنم و با همزن میزنمش. تا حدی بایستی آرد رو با تخم مرغ بزنید که فقط آردتون با تخم مرغ و شکر مخلوط بشه. بیش از حد زدنش باعث میشه که کیک شما یه حالت لاستیکی به خودش بگیره، سفت بشه و اون پف لازم رو نداشته باشه. و اینجا 150 گرم کره آب شده دارم که به دمای محیط باید برسه، نبایستی داغ باشه. حالا کره رو کم کم به مایه کیک اضافه میکنم. بسیار خوب، تا این حد کافی هست و الان کیک من موادش آماده شده.
بسیار خوب. مایه کیک من آماده شد به این صورت. این مایه کیک حتما نیاز داره که 2 ساعت حداقل در یخچال بمونه. اگر 1 شب تا صبح هم که بمونه چه بسا بهتر. روی ظرف رو با کلینگ فیلم یا هر چی که میخواید بپوشونید، بذارید داخل یخچال بمونه. من این بشقاب رو میذارم روی ظرفم و مایه کیک رو برای مدت 2 ساعت توی یخچال استراحت میدم. بقیه کار رو با من باشید تا ببینید که این کیک خوشمزه چطوری تهیه میشه. این قالب مدلین هستش. اصولا کیک مدلین رو در این قالب ها میپزن و الان من بایستی قالب رو چربش کنم. بهتره که از کره یا روغن قنادی استفاده کنید و حتما قالب رو خیلی خوب چربش کنید. با روغن مایع این کار رو نکنید، چرا که باعث چسبندگی قالب های شما میشه. و حالا یک مقدار آرد رو روی این قالب، روی کره‌ای که روی قالب کشیدم میریزم. اینطوری باعث میشه که قالب من حالت نچسب بگیره. و کاملا سطح قالب رو با آرد میپوشونم. به این صورت. مایه کیک الان مدت 2 ساعته که داخل یخچال مونده و کاملا سفت شده. حالا مایه کیک رو درون این قیف میریزم. و حالا با ماسوره‌ای که به این صورت سرصاف هستش، مایه کیک رو درون قالب مدلین میریزم. مایه کیک رو من داخل قالب مدلین ریختم. فکر نکنید که مدل کیک شما، شکل کیک شما خراب میشه. نه، وقتی گرما بهش بخوره مایه ذوب میشه و اون حالت قالب رو به خودش خواهد گرفت. این کیک بایستی در حرارت 200 درجه برای مدت 4 تا 5 دقیقه ابتدا بپزه. بعد حرارت رو بیارید پایین روی 170 و تا زمانی که کیک آماده بشه میذارید بپزه. حدود 6 تا 7 دقیقه روی درجه 170 باشه کیک شما آماده است. این هم از کیک های مدلین که آماده شد. این دوتا هنوز در نیامده است و یه نفر که خیلی مدلین دوست داره تو خونه من برشون داشت و برد. مدلین درست بایستی به این صورت باشه. الان اینا داغ هستن، گرم هستن. من نمیخوام بردارم چرا که نمیخوام پف اینها بخوابه. ببینید عزیزان، مدلین بایستی به این صورت برجسته باشه. اگر شما جایی دیدید کسی کیک مدلین میپزه و کیکش به این صورت برجسته نیست، اون کیک اسفنجیه، مدلین نیست. مدلین حتما بایستی به این صورت برجسته باشه و آقایون گوش نکنن، فقط خانوما میگن بایستی شبیه به نوک سینه خانوم ها باشه. مدلین دختری بوده که اسمش روی این کیک گذاشته شده.
ببخشید یه خورده سکسی بود، ولی مجبور شدم بگم تا شما عزیزان بدونید چرا بهش میگن مدلین. کیک رو باید بذارید کاملا خنک بشه و بعد میتونید سروش کنید. دوست داشته باشید به همین صورت میتونید سروش کنید و یا اگر دوست داشته باشید میتونید روش یک مقدار پودر شکر رو علک کنید، اما من به شخصه به همین صورت دوست دارم. تا برنامه بعد و یک دستور غذایی خوشمزه دیگه، خدا نگهدار.